سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. اگر یادتون باشه همون موقعی که خب ما نمایش گیمز کام رو داشتیم در کل تو آلمان، در واقع اگر اشتباه نکنم همین اوایل شهریور ماه بود، یعنی بگیم 37 روز قبل. الان خب این ویدیویی که دارم بهشون ضبط میکنم در تاریخ 9 مهر 1402 داره ضبط میشه و حالا ممکنه که یکم دیرتر آپلود بشه. اما در مورد تاریخ من الان نمیخوام صحبت کنم و دلیل اینکه تاریخ رو آوردم اینه که میخوام در مورد تکنولوژی FSR صحبت کنم. میدونیم در مورد این تکنولوژی ها زیاد صحبت کردم و بحث چالش برانگیزی هم دارن. از بحث خارج نشیم. توی نمایشگاه گیمز کام که توی کلن آلمان هر سال برگزار میشه، خب شرکت AMD کارت گرافیک های RX 7700 XT 7800 XT رو خب رونمایی کرد. FSR رو همین رونمایی داشت ازش و یه سری ویژگی هایی که برای کارت گرافیک های RX سری 7000 موجوده. و همین یکی دو روز پیش FSR روونه بازی های دوتا بازی شد. یعنی در واقع تو این دوتا بازی موجوده، فورسپوکن و Immortals of Avian. تو این دو بازی موجوده و این بازی ها رو اگر شما دانلود کنید و جی پی یو تون پشتیبانی کنه ازش، میتونید ازش استفاده کنید، یا حتی اگر نسبتا جدید باشه کارت گرافیکتون، مثلا اگر این ویدیو دارید RTX سری 20 به بعد باشه، میتونید از فریم جنریشن هم استفاده کنید که انویدیا فقط میگه کارت گرافیک های RTX سری 40 میتونن ازش استفاده کنن، که AMD میگه اگه شما FSR رو روشن کنید روی این جی پی یو ها میتونید از فریم جنریشن هم روشن کنید و تجربه بهتری داشته باشید. حالا در مورد این تجربه بهتر بیشتر توضیح میدم بهتون. همینطور که میبینید دو تا بازی اینجا داریم، فورسپوکن و Immortals of Avian. هر دوشون هم بازی سنگینی هستن و فورسپوکن که خب مشکل بزرگی که داشت آپتیمایز نبودنش بود و بعد از این مدت کلا فراموش شد که حالا با FSR 3 خودش رو تونسته به نوعی سر پا نگه داره. و بازیایی که با FSR 3 قرار عرضه بشن تو این لیست هست Avatar Frontiers of Pandora و بازی سایبرپانک 2077 که بازی محبوبی هم هست که بازم از نظر اپتیمایزیشن حرفی گفتن نداره. با وجود این آپدیت ها اینا قراره که با FSR 3 این بازی عرضه بشن. تو 12 تا بازی هست. همینطور که میبینید پایین تر هم که خب بازی FSR 2 و FSR 1 هستن. و در مورد FSR که بحث شد، متاسفانه من تجربه خوبی از این تکنولوژی ندارم. حالا بحث به اینجا که رسید و نیست به اینم اشاره کنم. بازی گارابور رو من پارسال شهریور ماه برای پی سی خودم دانلود کردم و همین پی سی فعلی برای اینکه بخوام بازی کنم و دیدم رندر سکیل خب بهینه تر نسبت به FSR و فریم ریت قابل قبولی رو به من نمیداد متاسفانه. حالا FSR 2 بود میتونستم ازش استفاده کنم که FSR 2 از تمپورال آپسکیلینگ استفاده میکنه. بازی کانتر استرایک 2 که به همین تازگی عرضه شده هم FSR 1 رو داره که اسپیشال آپسکیلینگ. حالا وارد جزئیاتشون نمیشم. اون هم خب وقتی خواستم روشن کنم روی پرفورمنس بذارم دیدم که نه، توی پرفورمنس تأثیری نداره. یعنی همون فریم ریتی که حالت نیتیو میگیرم همون رو هم FSR میده، یعنی فقط کیفیت تصویر رو پایین میاره و روی فریم ریت تأثیری نداره. البته من وقتی دارم این بازی روی اینتل یو اچ 730 بازی میکنم متاسفانه بین 40 و 60 فریم توی 720 و پایین ترین تنظیمات، یعنی حتی با FSR هم موفق نمیشن که، یعنی جی پی یو نمیتونه موفق باشه توی اجرا کردن بازی توی 60 فریم ثابت. که حالا قبلا که این بازی اجرا میکردم توی CSGO خب توی 60 فریم 70 فریم هم حتی میداد، یعنی از نظر اپتیمایزیشن. حالا انجین جدیدم هست اینو قبول دارم، ولی اگر یه آپدیت های عرضه بشه که حالا پرفورمنس رو بهبود بده خب خیلی خوب میشه. و همینطور اگه از سمت اینتل که درایوری هم عرضه بشه، چون جدیدترین درایور رو هم امروز نصب کردم و دیدم که هیچ فرقی نداره. به هر حال فکر کنم یه 5 دقیقه شد که در مورد خب این بحث داریم صحبت می‌کنیم.
یکی از کانالایی که توی یوتیوب هست، اینجا لینکش رو سعی می‌کنم توی کانال براتون بذارم و ازش میتونید استفاده کنید. دنیل وین هست، این شخص که معلم ریاضیات هم هستش و اینجا توی بایوش هم میتونید ببینید و در مورد بازی خب بنچمارک های مختلفی که در اختیار شما قرار میده و میتونید که خب کانالش رو سابسکرایب کنید، اینجا هم هست. خب اینجا از اینجا شروع کنیم FSR 3. حالا اینجا یه خبر عادی که اینجا شروع نمی کنمش و میریم از اینجا شروع میکنیم. comparisons, but again, I can't stress this enough. قبل از اینکه خب بخوایم شروع کنیم، من این لینکش رو توی نوتپد برای شما قرار میدم. روبروش هم خب می نویسم که چه کانالیه، ویدیو رو در واقع، و روش میتونید روی لینک توی دسکریپشن کلیک کنید و ویدیو رو باز کنید. این یکی از اون ویدیو هاست. حالا به قسمت های مختلفی تقسیم کرده ویدیو رو. اول نکته مهم اینه که شما حالا تا اینجا که رسیدیم، من ویدیو رو کوتاه میخوام توضیح بدم که دیگه نمیخوام کل ویدیو رو برای شما پخش کنم. ویدیویی که اینجا داره توضیحات رو میده، در حالت عادی شما وقتی بازی دارید تجربه میکنید به VRR یا Variable Refresh Rate دسترسی دارید. این refresh rate متغیر که توی کنسول های بازی نسل نهم هم وجود داره. اگه یک تلویزیون یا مانیتور داشته باشید که 4K 120 هرتز باشه، حالا 4K رزولوشنش باشه و 120 هرتز هم بتونه محتوا رو برای شما پخش کنه، خب اون میتونه که اون از variable refresh rate پشتیبانی میکنه. شما باید بگید با خودتون شاید بگید که خب VRR چه تأثیری داره و چرا مهمه و داریوش تاکید میکنید. تأکیدی که حالا روش چیزی که دارم روش تاکید میکنم و تأثیری که داره اینه که بخش پارگی تصویر رو نداره، اسکرین تیرینگ اینجوری رو سعی کنم که تصویرم بهتون نشون بدم. در حالت عادی شما میتونید از این استفاده کنید، یعنی FSR رو که روشن میکنید خب به چند تا پریست به شما میده، quality، balanced، performance و ultra performance. تو این حالت ها شما میتونید استفاده کنید. حالا هر پریستی که راحت تر هستید میتونید ازش استفاده کنید، ولی وقتی که شما میخواید از فریم جنریشن استفاده کنید، یعنی بخواید یک فریم فیک بسازه براتون، اون موقع نمیتونید از VRR استفاده کنید. ولی همچنان شما قابلیت این رو دارید که از HDR بخواید استفاده کنید توی فریم جنریشن. حالا اینکه چرا نمیشه از VRR استفاده کرد، این سوال رو خب AMD خودش باید جواب بده. و اینجا حالا ویدیو رو اگه بتونم صداش رو خب کم کنم، چون خب اولا اینکه اینجاها یا یه سری کامپریسن ها اینجا انجام داده بود، اینجا خب We're taking a look here, but here's the thing. The reason why I was initially خب یه FSR 3 یه چیزی هم که داره حالا توی این ویدیو هم توضیح دادم بهتون، توی اون ویدیویی که حالا بگیم در مورد گیمز کام بود و ویدیوشو براتون آماده کردم، در کنار اون پریست های نیتیو AA هم داره که مربوط به انتی الیاسینگ بازیتون. فریم ریت رو کاهش میده، ولی میتونید با روشن کردن فریم جنریشن خب فریم رو افزایش بدید، ولی میگم دیگه شما نمیتونید از VRR استفاده کنید. disappointed when I tried to my monitor's refresh rate. My monitor's refresh rate is 120 hertz. اون قسمتی که توضیح دادم براتون، حالا میتونید ویدیو NVIDIA Reflex is description هستش و میتونید از ویدیو استفاده کنید، یعنی ویدیو رو ببینید و خب اطلاعاتی که خب لازمه رو به دست بیارید. is able to be toggled in the menu while I'm using on reflex. I'm now down to I think again around the kind of mid 20. همونطور که عرض کرده بودم خدمت شما، لیتنسی رو کاهش میده، یعنی تأخیر رو. اینجا خب ببینید ما ریفلکس رو روشن کرده، اینجا DLSS خاموشه، فریم جنریشن هم خاموشه. 20 millisecond range on that. However, when I kick on frame generation, I'm not convinced it's actually applying NVIDIA Reflex, even though it says on گزارش حاکی از اینه که NVIDIA Reflex تو این حالت فعال نمیشه. حالا شما شاید به خودتون میگید که خب چرا ریفلکس من چشه.
مشکلی که هست اینه که خب تا جایی که من اطلاع دارم تکنولوژی FSR داخل خودش خب تکنولوژی انتی لگ رو هم داره، یعنی خب خودش به صورت پیش‌فرض انتی لگ رو روشن میکنه و دیگه نمیتونید از ویدیو ریفلکس استفاده کنید. On the actual screen over here. Again, we're around 60-ish milliseconds of latency right now, and if I turn NVIDIA Reflex off, once it stabilizes here, we're still back at around 60 milliseconds. Now, I'm not sure whether or not it's that it's not working or just the fact that if we're V-synced to 120, if there's just nothing we can do about it. Because I'm pretty sure Reflex works as like a bit of a frame rate limiter and decreasing how many frames are buffed. Basically, it looks like that's kind of the situation here, is that FSR3 is doing a good job of smoothing out the motion of quality. خب اینجا که خب قرار DLSS quality and DLSS رو خب بیاد با FSR مقایسه کنه. Without restarting the game, and I will say here that image quality here is a bit better than the FSR3 quality image. So in other words, I still think it's the case that FSR and DLSS upscaling is still definitely advantage NVIDIA. If I go to FSR3 quality, in motion, there's a little bit more breakup and sparkling on those. Again, picking that up in video, I have no idea. But with, I can just confirm for you in person that with, let's see. البته خب خود بازی یه سری مشکلاتی هم داره، اینجا توضیح داده، میگم دیگه زیاد این ویدیو رو چیز نمی‌کنم، در موردش صحبت نمی‌کنم، حالا یه سایت بای سایت تفاوتی داشته باشه. خب I've gone ahead and done some image capture, and this is also 2 times zoomed in. We'll also go back through it at 50% speed after we watch it at full speed. And honestly, guys, this is not, I don't have enough time today to get an absolute full review. And توی FSR there's no way you can یه سری مشکلات شیمرینگ رو ما داریم که توی DLSS اون رو نداریم. really capture and display on YouTube 120 FPS footage. So really, there's only so much we can do here. Now, I will say that looking at it back and forth, متاسفانه AMD هنوز نتونسته این مشکل رو رفع کنه و مشکل شیمرینگ و نویز و اینا رو داریم. حتی توی کمپریسنی که داشت توی سایبرپانک 2077 FSR 2، حتی خود کمپریسنشون این مقایسه‌ای که داشتهش ویدیوش رو حالا کنم بزنم تیکش رو براتون. سمت راست را اگر ببینی رو درخت و اینا، حالا برگ درخت ها منظورمه، اونجا خب مثل نویز داره که سمت چپ که نیتیو اون رو نداره و DLSS خب بدیهیه بهتر ظاهر میشه نسبت به FSR وقتی واسه کیفیت مطرح میشه. اینجا که یه نکته‌ای که هست برمیگردیم سمت AMD بذارید برگردیم بالا. اگر بریم بالا یه چیزی نوشته اینجا AFMF، یعنی این رو برای RX 7000 AMD تعبیه کرده، یعنی AMD Fluid Motion Frames. شما شاید با خودتون بگید که چیه Fluid Motion Frames؟ خب در شما اگر میخواید که بازی که دارید دایرکت 11 به بعد یا میخواید که فریم ریت رو افزایش بدید، میتونید از این استفاده کنید، از این تکنولوژی، و باید RX 7000 داشته باشید تا به این لحظه که این خب اینجوری گفته. اما این تکنولوژی پرفکت یا بی‌نقص نیست. چرا؟ بریم الان توضیحات کامل رو ببینیم. خب اینجا حالا این دوباره همین شخص دنیل اوین، دوباره لینکش رو براتون قرار میدم اینجا. خب لینکش رو هم به این شکل اینا میگم توی دسکریپشن میگم بازم هست و میتونید ویدیو رو ببینید. و اینجا یه نکته که هست اینه که فریم رو افزایش میده، فریم ریت رو، اما این استیبل نیست. چجوری؟ بذارید ببینم یه اینستنسی ازش داریم بهتون نشون بدم یا نه. اینجا خب اوورلی خود AMD باشه اگر اشتباه نکنم. idea and a very cool feature. It's not necessarily I think where we need it to be. Yeah, but again, if it does mature, I'd be very interested what they can do with it. The downside though is I'm not sure how far you can go with it. خب این حالت عادیه، ولی اگه ما بخوایم فلوید موشن فریم رو روشن کنیم فریم ریت چجوری میشه؟ بریم ببینیم.
features disabled, especially the motion blur disabled. I thought the car in motion moving by did show a little bit more motion artifacting. And again, I'm going to try kind of panning the camera with a controller. By the way, if you see screen tearing, again, I'm capturing video for a YouTube video at a locked 60 frames per second. And again, I'm not going to enable VSync on this, so yeah, we're just gonna the screen tearing wouldn't necessarily be happening if you were on a variable refresh rate display. But again, this is kind of what we're seeing panning through here. I'm kind of interested in looking at the vehicles driving by, seeing if you see any kind of judder on their motion. I feel like I do see a little bit of judder on the motion. So in other words, this doesn't feel like a perfect implementation or anything like that. We could turn Fluid Motion Frames off now and take a look at the difference. So with Fluid Motion Frames off, you can see now that we're about features disabled, especially the motion blur. But again, that seems to be the biggest downside to the technology. Now, I'd love to show you the image quality here, but again, you really can't pick up on the high frame rate smoothness in a YouTube video. You just can't. However, I could, right now I'm on the RT Ultra preset with DLSS, FSR2 quality. However, we could do things like disable motion blur and things like that if we want to try to get at least some look at the image quality, maybe turn off frame grain and chromatic aberration as well. If we want to get something of a better look at it in motion. I think with those features disabled, especially the motion blur, disabled quickly also triggers the low frame rate. یه ذره برمیگردیم عقب و توضیحات کامل رو هم می‌بینیم. در توضیحات کامل که منظورم as you go. یه تکمیلی حالا ببینیم که اصلا چرا اینجوریه. Now I have decided to turn on a controller. So I'm using a controller now. I just switched away from my mouse and I'm curious. Yeah, okay. So spinning the controller quickly also triggers the low frame rate. خب همونطور که دیدید وقتی که ما از AMD Fluid Motion Frame داریم استفاده میکنیم Fluid Motion Frames، خب در حالت فریم ریت افزایش پیدا میکنه، ولی وقتی که مثلا با کنترلر داریم بازی میکنیم آنالوگ راست رو حالا حرکت میدیم که مربوط به دوربین بازی میشه، فریم ریت کاهش پیدا میکنه. شما شاید با خودتون بگید که خب دلیل این چیه؟ ببینید شما وقتی که توی یک بازیتون این تکنولوژی رو به کار میگیرید، یعنی توی گیم انجینتون قرار میدید توی بازیتون باشه، اون بازی به همه چی دسترسی داره، یعنی FSR، DLSS یا CSS به همه چی دسترسی داره، به چیزایی که نیاز داره تغییر بده. ولی وقتی که شما میایید چیکار میکنید؟ میایید این رو در خود درایور قرار میدید. خب درایور در حالت عادی به بازی اون شکلی که باید دسترسی نداره، اثر همین مسئله محدودیت ایجاد میشه براتون و به خاطر همین بود که وقتی ما دوربین رو میاد زاویه دوربین رو تغییر میدادیم فریم ریت کاهش پیدا میکرد. دلیلش این بود. یه کانال دیگه هم هست در مورد FSR 3. حالا اینجا گفته که با فیک جنریشن حالا میگه آیا فریم ریت فیکه یا نه. اولا این توضیحاتی که باید داد که توضیحی که حالا نیاز هست، چیزی که نیاز هست که دربارش صحبت کنم اینه که عرضم به خدمت شما که خب وقتی فریم ریت ایجاد میشه، فریم ریت بله فریم ریت فیکه. خب فریم ریت فیکه چون خود اون تکنولوژی داره ایجاد میکنه، یعنی چیزی نیست که خود بازیتون طبیعی بخواد این کار رو انجام بده. فریم ریت فیکه و توی این پروسه اتفاقی که میفته اینه که خب یک سری مشکلاتی به وجود میاد، مثلا VRR از دسترس خارج میشه یا لیتنسی افزایش پیدا میکنه. حالا سیستمی که این یوتوبر داره خب اینتل کور i5 11400 دقیقاً همین سی پی یویی که من دارم، دقیقاً همین سی پی یو، یعنی فقط یه رمش فرق داره و یه کارت گرافیکش. جی پی یو هایی که حالا میگه دارم ازشون استفاده میکنن که حالا سخت افزار کلی رو ما می‌خوایم اینجا روز ببینیم 24 گیگ رم
این سیستمش داره یه 8 گیگ 24 گیگ سامسونگ 2666 مگاهرتز که حالا این سی پی یو تا 3200 مگاهرتز مگا ترانسفر رو میتونه پشتیبانی کنه. خب اینجا حالا توی سی پی یو های، البته این سی پی یوش یه ذره ضعیف‌تر نسبت به اون سی پی یویی که توی ویدیو قبل استفاده می‌کرد. حالا i3 1000F. We all like to have a high frame rate that doesn't impact on image quality, but is that possible? Maybe. With FSR3 and frame generation you could achieve a frame boost. However, is it actually a frame boost? I don't think so. Does frame generation with FSR3 could help you to get a high frame rate? Yes, it can, but are they real? No, they are not. I will demonstrate it for you. RX 7600 at 4K resolution with ultra settings using FSR3 quality and frame generation yields around 44-45 frames per second with overall good image quality. However, to me, it doesn't seem as actual. یه نگاهی هم اگه داشته باشید اینجا فریم تایم گراف رو داریم که در حالت نرمال نباید اینجوری باشه. فریم تایم گراف بذار یه ذره عقب‌تر بیاریم اینجاها. خب اینجا فریم تایم گراف خب باید به این شکل باشه، در واقع این به شکل عادی نیست. ببینید اینجا نیتیو به تصویر عادیه. اینجا حالا یه شیمرینگ رو هم من دیدم توی تصویر، حالا یه قسمت ویدیو، حالا اگر اون رو بتونم توی ویدیو پیدا کنم براتون هایلایتش میکنم. اینجا ببینید یه فریم ریت صاف، ولی اینجا یه فریم ریت خب فریم تایم قطور رو داریم که نباید اینجوری باشه. وقتی یه خب فریم جنریشن روشن میشه این اتفاق میفته. I will demonstrate it for you. RX 7600 at 4K resolution with ultra settings using FSR3 quality and frame generation yields around 44-45 frames per second with overall good image quality. However, to me, it doesn't seem as actually 44. اینجا خب i5 11400 Now I will try داشت استفاده می‌کرد و دیدیم with که ultra settings but without FSR3 frame generation, and I'm getting around 37 frames per second, which is actually looks a lot smoother than 45. Imagine 37 frames. 440p ultra سمت چپ، فریم جن And this is 40 ultra because when سمت we راست. turn on frame generation, it creates what I like to call fake frames. That frames are artificial frames. در واقع حالا تو انویدیا هم که حالا به این شکل کار میکرد، یعنی مثلا بگیم فریم 1 1.5 2 2.5 3 در واقع اینا AI در واقع این فریم ریت رو جنریت میکنه و با فریم جنریشن خب ما 5 فریم داریم، بدون فریم جنریشن خب 3 فریم داریم. یعنی این میاد بین فریم های فریم فیک قرار میده، فریم های واقعی منظورم بینشون. Inserted between two existing frames, and that's why 45 frames looks like 20. The same thing for 6500 XT, 30 frames per second looks like 50. And yeah, actually I can claim that I have 45 frames when it feels like more. خب این لینک این ویدیو رو هم قرار بدم و حالا اگر تمایل دارید میتونید کامل ویدیو رو تماشا کنید. این رو هم خب چه قرار میدیم. حالا سوال آخری که به وجود میاد برای ما اینه که آیا ارزش داره بخوایم از این تکنولوژی استفاده کنیم یا نه. دوستان این دیدگاه منه، ممکن هم هست من اینجا از نظر حالا فنی یه سری اشتباهاتی هم داشته باشم تو این ویدیو، ولی این نظر شخصی منه که من خب دارم در موردش رو صحبت میکنم. نظری که حالا من میخوام به شما بدم اینه که خب اگر امکانش رو دارید از این تکنولوژی اولا استفاده نکنید. این یک، نه اینکه بخوام بگم به درد نمیخوره ها، نه اصلا اینو نمیخوام به شما بگم و سوء تفاهم نشه. خوبی FSR در مقابل DLSS اینه که خب به سخت افزار خاصی نیازی نداره. اما چرا میگم استفاده نکنید؟ یک، مثل DLSS نمیتونه خودش رو نشون بده و همیشه یه سری مشکلاتی رو داشته. دو، وقتی واسه فریم جنریشن میشه خب این یه سری محدودیت هایی هم که عرض کردم خدمتتون به وجود میاره و فلوید موشن فریم رو هم که دیدیم به چه شکلیه. و حتی خیلی جالب بود که فرانک ازور اگر اشتباه نکنم این اسکات هرکلمن که حالا آقای هرکلمن که داره از AMD خارج میشه توی همون گیمز گفتش که خب ما اینو میتونیم توی درایور تعبیه میکنیم و شما میتونید ازش استفاده کنید، در صورتی که
این توجیهی نداره برای من. خب شما این وقتی که میخواید فریم ریت رو افزایش بدید، درسته، وقتی که میخواید از بازی استفاده کنید، خب دوربین شما مدام زاویه‌اش رو تغییر بدید، نمیتونید تو یک زاویه اون رو نگه دارید، درسته، و همین فریم ریت شما رو کاهش میده. و حقیقت این که توجیهی نیست، که توجیهی نداره که ما بخوایم ازش استفاده کنیم. حالا نمیخوام بگم بد عمل میکنه، نه اصلا اینجوری نیست. خب طبیعیه، چون توی درایور تعبیه کردن نمیتونه به خوبی حالت عادی کار کنه، اما میتونه گزینه خوبی باشه برای زمانی که خب بازی که شما میخواید تجربه کنید خب خیلی بازی سنگینیه و عرضم به حضورتون این میتونه خب یه فریم ریتی و خب بسیار قابل توجهی فریم ریت شما رو افزایش بده. اما در کل به نظر من اینه که شما استفاده نکنید از این تکنولوژی بهتره، مگر اینکه بازی فوق العاده سنگین باشه مثل سایبرپانک 2077 که هنوزم که هنوزه اپتیمایز نیست برای بازی، برای کارت گرافیک. حتی RTX 4090 هم نمیتونه در حالت نیتیو از پسش بر بیاد، یعنی با path tracing یا ray tracing overdrive. حتی من خودم هم به شما توصیه نمیکنم که از DLSS استفاده کنید، اگر نیاز بود استفاده کنید. نظر شخصی ما حتی XCSS هم به همین شکله، چون حالت نیتیو خب خیلی بهتره تا حالت آپسکیلینگ که خب این تکنولوژی داره انجام میده. درست آپسکیلینگ مثلا DLSS خب کارش تمیزه، ولی اون که شما تجربه اصلی رو داشته باشید با یکی که مثلا هوش مصنوعی بخواد یه ذره بهتر کنه، خب فرق داره. شاید از نظر بگم ویژوال بگیم یکی باشه، اما یک سری فرق‌هایی توشون دیده میشه. خب دوستان، من سعی کردم تو این ویدیو راجع به FSR 3 صحبت کنم و حقیقتا این که خیلی براش هیجان زده بودم اون اوایل، یعنی مثلا بهار امسال، و رفته رفته هیجانم کم شد و الان هم که میگم فاقد اهمیت. نظر شما چیه؟ آیا شما برای این تکنولوژی هیجان زده هستید؟ آیا دوست دارید تستش کنید یا نه؟ اگر دوست دارید استفاده کنید از این تکنولوژی یا اگه براش هیجان زده هستید، توی بخش کامنت نظرتون رو با من در میون بذارید. تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید. خداحافظ.